به نام خدایی که در این حوالی است، خدایی که بندگیش خوش احوالی است. سلام علیکم، وقت شما بخیر. شما عزیزان همراه که امشب هم نگاه مهربانتان مصروف برنامه های خودتان در رسانه جهانی هادی و به وقت بیداری کردید، توفیقی شد تا دوباره بنده و همه همکاران پرتلاشم به شما سلامی عرض کنیم و تقدیم شما کنیم گفتگوی در قالب برنامه به وقت بیداری. امیدوار هستیم که فرصت داشته باشین تا پایان برنامه امشب با ما همراه باشید. در معیت شما بزرگواران، بنده میزبان جناب دکتر توکلی است. سلام علیکم، خوش آمدین استاد. بسم الله الرحمن الرحیم، خدمت شما جناب آقای ناصری، مجری محترم و همه بینندگان گرامی، فارسی زبانهای عزیز و محترم در اقصا نقاط عالم و مخصوصاً وطن‌دارای عزیز ما، خواهران و برادران گرامی، سلام و تحیت عرض میکنم و امیدوارم که خداوند به ما توفیق بده تا برنامه مفید و مؤثر انشاءالله داشته باشیم. انشاءالله. بسیار خوش آمدین استاد. داریم توفیق است که امشب به جای همکاران محترم در خدمت شما باشیم. سوالات ما را انشاءالله از شما خواهیم پرسید. بحث ما همونطوری که عزیزان حتما در جریان هستند، در مورد اخلاق تجارت و کسب و کار هست و نکات بسیار ارزشمندی که حضرت علی در برنامه قبل فرمودید و مخصوصا برنامه قبل که در مورد عوامل افزایش رزق و برکت، روزی و برکت نکاتی را حضرت علی عنوان کردید، بسیار هم مورد استقبال واقع شد. بازخوردهایش در فضای مجازی دیدیم از عزیزان و مقدمتا اگر میخواید اشاره داشته باشید با آنچه که در جلسه قبل گذشت و عوامل دیگری که انشاءالله امشب میفرمید. همونجور که بینندگان گرامی ما در جریان هستند، در جلسات مختلف برنامه اخلاق تجارت و کسب و کار ما سعی ما بر این بوده که راه و رسم اخلاقی و شرعی کسب معیشت و تدبیر زندگی به اصطلاح و درآمد و به دست آوردن رزق حلال و روزی حلال هم خود ما یاد بگیریم از محضر قرآن و روایات و هم به بینندگان عزیز مطالب مفیدی عرضه کنیم. به اینجا رسیدیم که قرآن می‌فرماید که لا تأکلوا اموالکم بینکم بالباطل، یا ایها الذین آمنوا لا تأکلوا اموالکم بینکم بالباطل، ای مؤمنان سعی کنید که اکل به باطل نداشته باشید. باطل یعنی در تعابیر روایی و حدیثی ما ازش تعبیر شده به سهد. سهد یعنی چیزی که بیهوده است، بی ارزشه، بی فایده است و پلیده و باعث ایجاد آثار نامطلوب در زندگی میشه. بله. اگر بخوایم به زبان پزشکی صحبت بکنیم، یک نوع ویروس و باکتری هست که سلامت جسم و جان ما رو به خطر و مخاطره میاندازه و قرآن میفرماید که سعی بکنید که به سمت کسب حلال حرکت بکنید، چون کسب حلال برکت ایجاد میکنه و برکت باعث سعادت و عافیت شما میشه. البته عرض کردیم که برکت در زندگی یعنی حرکت در مسیر خودی، در مسیر اونچه که به نفع خود ماست و خلاف این قضیه از باب تعرف الاشیاء به از داده ها میشه حرکت در مسیری که به نفع بیگانه هست. ببینید ما یک خودی داریم، یک بیگانه ای داریم. بله. گفت که مولانا میگه در زمین دیگران خانه مکن، کار خود کن، کار بیگانه مکن. کیست بیگانه؟ تن خاکی تو، که از برای اوست غمناکی تو. ببینید او خود اصلی ما که انبیا الهی، کتابهای آسمانی، اولیا و صلحا گفتن، او جان ماست، روح ماست، اون معنویت ماست. بله. که برای او اصلا آفریده شدیم و این دنیا هم که از باب دنیا مزرعت الاخره یک پلیست، یک در واقع گذرگاه هست و قرارگاه نیست. البته گذرگاه بسیار مهم است و در جایگاه خودش بسیار ارزشمنده، همونجور که قرآن میگه من کان فی هذه اعما فهو فی الاخرت اعما و اضل سبیلا. هر کسی که در دنیا کور باشه، یعنی ناآگاه باشه، جاهل باشه، در
در بیغوله ها حرکت بکنه ای به نتیجه و مقصد نمیرسه، در آخرت هم کور و جاهل هست. بنابراین ای پل و ای دنیا که ازش در روایت تعبیر شده به پل و گذرگاه یا تجارتخانه، بازار تجارت، و ما همه تاجران این بازار هستیم، بسیار مهمه و در جایگاه خودش ارزشمنده. اگر در این بازار تجارت ما تجارت مفید و به قول قرآن تجارت مربحه داشته باشیم، این تجارتی که در او سود و ثمر و فائده در واقع برابر باشه با او زحمتی که کشیدیم، قطعا در جهان آخرت هم زندگی خوب و خوشی خواهیم داشت، چون اینا علت و معلولن. یعنی اگر کسی در دنیا زندگی با برکتی نداشت، در آخرت هم نداره. در سوره مبارکه حدید از زبان مردان و زنان منافق اونجا گفته میشه که، چون بینندگان عزیز ما اطلاع دارن در روایات، حتما از خطبای گرامی شنیدن در احادیث، که قیامت ذاتاً تاریکه، از خودش نور نداره، نور رو باید از دنیا ببریم. یکی از راه‌های کسب نور، کسب رزق حلال هست، رزق حلالی که در او برکته. ببینید در سوره مبارکه حدید اونجا قرآن میگه یوم یقول المنافقون والمنافقات للذین آمنوا انظرونا نقتبس من نورکم قیل ارجعوا وراءکم فالتمسوا نورا. در قیامت حرکت کردن در منازل قیامت محتاج نوره، چون خودش ذاتاً تاریکه. من گاهی اوقات در کلاس دانشگاه ای آیه شریفه تشبیه میکنم به تعبیر خودم البته، به کوهنوردانی که اینها میخوان مسیر پرپیچ و خم و پر از سنگلاخ و خطرناک و مردفکن کوهستان طی بکنن و به قله سعادت برسن. بله. ما در ادبیات خودمون داریم که آب حیات در شب تاریک هست، در شبهای ظلمانی و در غارهاست. اینا البته تعابیر سمبولیک هست، میخواد بگه که شما از دل تاریکی به نور میرسید، از جایی که در واقع قابل تجربه نیست و اعتماد به سخن پیامبران میکنید به نور میرسید. قرآن میگه که در قیامت زنان و مردان و منافق به مؤمنین میگن صبر کنید، از این نور خودتون به ما هم بدید، از این نوری که دارید به ما هم بدید. مردان و زنان مؤمن میگن که قیل ارجعوا وراءکم، برگردید به دنیا و از دنیا نور بخواهید. تعبیری که من دارم در کلاس های دانشگاه برای دانشجوهای خودم این هست که میگم ببینید، ما مثل مسافران یک کوه بسیار خطرناکیم. مثلا فرض کنید که میخوایم بریم قله ایورست فتح کنیم، یا مثلا یکی از کوههای کشور عزیز ما افغانستان، مثلا هندوکش فتح کنیم. بله. خب کسی که میخواد در شب تاریک در کوه حرکت بکنه، کوه که از خودش نور نداره، شما باید از شهر، از داخل شهر لامپ بخرید، به تعبیری هدلامپ بخرید که در شب تاریک به درد شما بخوره. مسیرم مسیر بسیار خطرناک و مردفکنی است که فقط یک نفر میتونه بره، شما از نور دیگری نمیتونید استفاده بکنید. و لذا هر کسی باید بار خود خور ببنده و مسیر سعادت خودش بپیمایه. راهش اینه که ما به سلامت زندگی بکنیم، مسیر سالمی که انبیا به ما یاد دادن حرکت بکنیم. مهمترین قسمت و بنزین این مسیر، در واقع او زاد و توشه این مسیر، کسب رزق حلال هست، که این رزق حلال در روایت بسیار تأکید شده که اگر کسی موفق به کسب رزق حلال بشه، در واقع برکت ایجاد میشه. برکت یعنی آثار و فوائدی که سعادت دنیا و آخرت او تضمین میکنه. برای که خیلی از بس خارج نشیم، من خیلی کوتاه مواردی که در جلسه قبل خدمت بینندگان عزیز عرض کردیم میگم و بعد میرسیم به مطالب این هفته. گفتیم اولین عامل برکت در زندگی کار و تلاش هست. بله. کسی که کار نمیکنه، تلاش نمیکنه و زحمت نمیکشه، توقع رزق و روزی و برکت نداشته باشه، صرفا به همون قوت لایموت باید اکتفا کنه. حضرت علی علیه السلام فرمود الرزق رزقان، رزق تطلبه و رزق یطلبک.
رزق دو نوع است، یک رزقی که او طور طلب میکنه که همون قوت لایموته دنبال تو است، از گرسنگی نمیمیری، بالاخره یک نانی پیدا میشه که بخوری و نمیری، همسایه هم ممکنه به تو ترحم بکنه و چیزی بده. اما اگر میخوای در زندگی برکت داشته باشی، قسم دوم رزق باید جدی بگیری و رزق اون تطلوبه، رزقی که تو دنبال او هستی، ای از طریق کار ایجاد میشه. ببینید قرآن میگه و ان لا تزر وازره وزر اخرى و ان لیس للانسان الا ما سعى و ان سعیه سوف یرا. هیچ کس بار دیگری نباید به دوش بکشه، هر کسی باید بتونه از پس معونه زندگی خودش بر بیاد و تقدیر معیشت داشته باشه و خود خور کله بر دیگران نکنه. به قول سعدی گفت که برو شیر درنده باشه دغل، مینداز خود را چروباه شل. قرآن از نظر قرآن کار و تلاش و فرهنگ کار بسیار ارزشمنده و قرآن میگه هر کس که تلاش بکنه نتیجه تلاش خود در دنیا و آخرت میگیره. این یک. دوم گفتیم تجارت هست که خود تجارت بسیار مهمه و عرض کردیم یکی از عوامل پیشرفت اقتصادی اروپا نسبت به آسیا و کشورهای اسلامی تجارت دریایی بود که اونا در قرن 15 و 16 داشتن و ما داشتیم و این خودش باعث این میشه که ما ریسک داشته باشیم، ریسک عاقلانه در زندگی. نتیجه ریسک این است که بعضی از امورات غیر قابل پیش بینی هست، در جایی که ما وظیفه خود انجام دادیم و بعضی از امور قابل پیش بینی نیست، عامل چهارم میاد که بحث توکله. اینجا توکل بر خدا میکنیم. خب جناب استاد، خواهش میکنم. دکتر توکلی عزیز که رسیدیم به بحث توکل به خدا، اگر اجازه بدین بسیار کوتاه درنگی داشته باشیم، در بخش بعد ادامه فرمایشات حضرت علی رو بشنویم. خواهش میکنم. سلامت باشید. با شما هستیم با به وقت بیداری. موضوع برنامه اخلاق تجارت و کسب و کار و عوامل افزایش روزی حلال. در خدمت شما هستیم. یا صاحب الزمان شود آیا که شبی بر دل من یار شوی، یار این خسته غم دیده بیمار شوی. سینه غم زده ام بهر تو سوزد همشب، دل من آب شده کی تو پدیدار شدی. با کلافی بنشستم سر بازار رخت، کی تو ای یوسف من بر سر بازار شدی. همچو یعقوب شده دیده ام از درد فراق، کی به پیراهن خود نور شب تار شوی. هر که مشتاق تو شد گوشه چشم تو خرید، هر که مشتاق تو شد گوشه چشم تو خرید، شود آیا که مرا هم تو خریدار شوی. ز غم غربت تو شام غریبان شده دل، ز غم غربت تو شام غریبان شده دل، چه شود گر تو مدد کار دل زار شوی. شعله خیمه آتش زده گوید که بیا، زائر بی کفن بی سر و خونبار شوی. اللهم عجل لولیک الفرج. تقدیم درود و احترام محضر یکایک شما نازنین همراهان رسانه جهانی هادی که در این لحظه به وقت بیداری را همچنان دنبال می‌فرمایید. پل ارتباطی برنامه را دارید ولی وظیفه بنده است که دوباره خدمت شما عزیزان اعلام کنم. نمبر مثبت 964-780-255-4013 در اختیار شما هست. اگر سوالی از جناب استاد دکتر توکلی عزیز دارین، اگر انتقادی به بنده و همکاران دارین، پیشنهادی دارین، حتما می توانین از این طریق با ما به اشتراک بگذارید. جناب دکتر می فرمودید عوامل افزایش روزی و برکت، بله. که بعد از اون انشاءالله برسیم به، بله. در واقع موانع افزایش موانع روزی. بله. خب اینا برای که یک بار گفتیم خیلی سریع رد میشیم. ببینید بحث توکل ماها بعضی وقتا کج میفهمیم، فکر میکنیم توکل بر خدا به این معناست که کار نکنیم، تلاش نکنیم. من روی بحث کار کردن خیلی تاکید میکنم. پیغمبر صلوات الله و سلامه علیه از شتر پیاده شدن، در یکی از منازل سفر زانوی شتر به یک درختی بستن. اصحاب گفتن یا رسول الله
شما توکل بر خدا کنید دیگه، زانو شطور چرا میبندید؟ حضرت فرمود که با توکل زانوی اشتر ببند. او جایی که وظیفه ما هست، او مقداری که وظیفه بندگی ما هست انجام میدون، بقیه مواردی که از توان خارج هست، از اطلاع و آگاهی ما خارج هست، اونا رو توکل میکنم. بله. بنابراین این کار کردن بسیار نکته مهمی است در پیشرفت اقتصادی و ایجاد برکت. بله. نکته بعدی معنویت و عبادته که ازش تعبیر میکنیم به اخلاق مداری. ما بارها تو جلسات مختلف به بینندگان عزیز خواستیم این مسئله رو بگیم که کسی که رعایت اصول اخلاقی در کسب و کار میکنه، این آدم در نهایت موفقه، یعنی برکات بیشتری در زندگی او میاد. چرا؟ چون میتونه اعتماد مشتری جلب کنه، و کسی که اعتماد مشتری جلب بکنه و در واقع برند برای خودش ایجاد بکنه، این اعتماد بزرگترین سرمایه یک کسب و کار هست و یک تجارت هست که میتونه این کسب و کار و تجارت ضمانت بکنه برای سالیان سال و بلکه قرنها. بله. ادامه داشته باشه. به نظر میرسه که صاحبان کسب و کارهای موفق، برندهای موفق دنیا، آدمهای خوش اخلاقی هستند. بله. از لحاظ معنوی در سطح بالایی قرار دارند و معمولاً در هر دین و آیینی هم که هستند، حالا مسلمان نه حتما، شاید مسیحی باشه، آدمهای دین محوری هستند. بله. و اخلاق مدار هستند. عبادتهایشان بله. بالاخره انجام میشه، به درگاه بله. الهی همیشه توسل و توکل دارند و به نظرم این تأثیر میگذاره به صورت کلی بر همه ابعاد بله. کسب و تجارت آنها بله. و معمولا انسان‌ها با آنها بیشتر اعتماد بله. میکنند. دقیقاً نکته بله. بسیار خوبی فرمودین. ببینید این که ما تأکید میکنیم روی عبادت و معنویت، چون ممکنه بعضی از افراد بگن خب ما اخلاق داریم، این اخلاق کافیست دیگه، لازم نیست که اعتقاد به خدا و پیغمبر و قیامت و بهشت و جهنم داشته باشیم. اینجا جواب این است که ببینید اخلاق یک نخ باریکه، بسیاری از موانع باعث میشه که این اخلاق تضعیف بشه، نحیف بشه در زندگی. شهوتها، غضبها، خشمها، احساسات مثبت و منفی، اینا در واقع مانع رعایت اخلاق در زندگی میشه. پیامبران و ادیان آمدن تا ضمانت اجرایی برای رعایت اخلاق در زندگی دنیوی ما داشته باشن. این اعتقاد به خدا، اعتقاد به این که رازق خداست، عامل مهمی است در این که ما پاخور از گلیم خود راستر نکنیم و مواظب باشیم که همیشه کسب رزق حلال داشته باشیم. نکته بعدی قناعت و میانه روی هست. منظور ما از قناعت به میانه روی یعنی اسراف نکردن. ببینید در جامعه ای که فرهنگ اسراف حاکمه و افراد رعایت انصاف نمی کنن، قناعت ندارن، اهل اسراف و زیاده روی هستن، یا حتی در یک خانواده، در یک مجموعه اقتصادی و تجاری، اینا نباید توقع پیشرفت و تعالی و توقع ترقی داشته باشن. چون ببینید این در واقع دخل و خرجی که میاد باید با همدیگه توازن داشته باشه. بله. یک تناسبی باید داشته باشه. سعدی میگه چو دخلت نیست خرج آهسته تر کن. اگر در واقع درآمد زیاد نداری مواظب خرجت باش. متاسفانه فرهنگ سرمایه‌داری غربی باعث شده که اسراف خیلی زیاد بشه، مخصوصا در بین بعضی از خانم‌های گرامی و بعضی از جوان‌ها. این فضای مجازی باعث این شده که مصرف‌گرایی ترویج بکنه. و میخوام عرض کنم جوامعی که پیشرفت کردن جوامع اهل قناعت بودن. من یک ویدئویی دیدم یک زمانی از رئیس جمهور چین با زیرنویس فارسی. خب شما بینندگان عزیز ما میدونن کشور چین 30 سال قبل کشور بسیار فقیری بود که مردم نان خوردن نداشتن. بله. اینا تحول اقتصادی جدید و فرهنگ کار ایجاد کردن، الان شدن قدرت اول دنیا. رئیس جمهور چین در یک رستوران نشسته بود، برنج میخورد، دانه های برنجی که ریخته بود روی میز، بعد از اینکه غذا خورد خود دانه ها رو هم جمع کرد، اونا رو هم خورد. خبرنگار آمد از او پرسید که جناب پرزیدنت این دانه های برنج چرا خوردین؟ خب بالاخره شما رئیس جمهوری، این چند تا دانه خیلی ارزشی نداره. ایشون گفت که من رئیس جمهور یک کشوری هستم که 1,300,400,000,000 جمعیت داره. من الگو هستم برای مردم. اگر من این دانه های برنج الان جمع بکنم، مردم از من یاد میگیرن، مردم هم اسراف نمیکنن و در نهایت کشور چین ثروتمند میشه. بله. اگر من اسراف کنم، هر انسانی از مردم، هر فرد چینی اگه در روز 10 گرم 20 گرم برنج اسراف بکنه، سر به میلیون ها تن میزنه. بله. و ما کشور فقیری میشیم.
ببینید این خیلی مهمه، قناعت به میانه روی بسیار بسیار نکته مهمی است در این که ما بتونیم به ثروت برسیم، بتونیم به پیشرفت اقتصادی برسیم. میانه روی داشتن به معنای این نیست که ما در واقع اون چیزی که نیاز داریم استفاده نکنیم، نه، اون چیزی که نیاز داریم استفاده میکنیم اما اسراف نمیکنیم. اینم مورد توجه که با توجه به این نکته بسیار مهم قناعت و میانه روی که فرمودید، جالب است که این روزها با توجه به ورودی های درآمدی که هر خانواده داره و هر کاسبکاری داره، خرج های ما بیشتر شده و در واقع اشاره بسیار زیبایی فرمودید به فضای مجازی. بله. و ای که چقدر این فضای مجازی میتونه تاثیرگذار باشه. بله. ویدیویی که شما مثلا از رئیس جمهور کشور چین، حالا یک کشور اقتصادی بله. بزرگ، شاید جزء یکی بله. دو کشور قدرتمند اقتصادی دنیا باشه و بیشتر بله. ویدیوها و تصاویر و بالاخره عکسایی که از این کشور پخش میشه بیشتر بله. در مورد صرفه‌جویی هست، در مورد بله. مصرف نکردن بله. البته به صورت زیاده بله. و بیشتر از حد بله. و جالب است که چرا مردم زندگی خودشون رو میچرخونن. بله. ورودی کم، خروجی و مصرف بسیار زیاد. بله. و این باعث میشه که ما معمولا دچار مشکل وام گرفتن، بله. قرض گرفتن بله. از بانک ها، مؤسسات، و این یک مشکل اقتصادی، یک کلاف اقتصادی بله. خیلی سختتر و پیچیده تر بله. در هر کشور. دقیقا نکته خیلی خوبی است. ببینید وقتی کسی دخل و خرجش به همدیگه نسازه، مجبوره که از طریق قرض کردن، ربا گرفتن بله. خدای نکرده و پیش ای و او دست نیاز دراز کردن باعث ایجاد تنش و بحران‌های روحی میشه، هم به صورت فردی هم به صورت خانوادگی، باعث ایجاد طلاق میشه. ببینید ما حالا در جامعه ما متاسفانه یک فضایی هست که عده‌ای از مردم واقعا فقیرن که باید ثروتمندان به اونها توجه بیشتری داشته باشن و واقعا همینجا نیاز هست که بگیم یکی از وظایف شهروندی و دینی و اسلامی ما اینه که به همسایگان و اقوام و فامیل‌های نیازمند خود رسیدگی بکنیم. خودش باعث ایجاد برکت میشه. بعضی از ثروتمندانی هم هستن که متاسفانه اسراف میکنن، کالاهای زیادی دارن، 4 تا 5 تا 6 تا کالا دارن، باز میرن میخرن، 6 تا 6 7 یا 10 جفت کفش داره، باز میره میخره. این اسراف یا در مجالسی که متاسفانه برگزار میشه، مجالس شادی یا خدایان کرده عزا، اسراف‌های عجیب و غریب، قرض میکنه، پول نداره قرض میکنه، یک نفر از فامیل او فوت کرده میره قرض میکنه چند لک روپیه یا افغانی قرض میکنه و میره میده به مردم و مردم از او طلبکارن و توقع دارن و این آدم خود بدبخت میکنه به خاطر این اسراف هایی که وجود داره و این روحی قناعت در بین ما نیست. باید اینا رعایت کنیم. و فقط یک جمله من اضافه کنم به فرمایشات حضرت علی که قناعت و میانه روی در واقع فقط مختص کسب و روزی و بالاخره تجارت و رزق و روزی که افزایش بتیم نیست و بله. این میانه روی و قناعت در همه ابعاد زندگی بله. ما، حتی برای همه افراد، چه اونایی که جوان تر هستن، اونایی که منسال تر هستن، برای همه در واقع یک بله راهگشا بله. و یک راه حل هست. خیلی خیلی عالی. ببینید روانشناسا میگن گاهی اوقات این روحی زیاده خواهی منشأ روانی و ذهنی داره. بله. یعنی این آدم از نظر روانی تشنه، در حساب بانکیش پره، پول داره، نان داره، کالا داره، همه چیز داره، از نظر روحی حریص شده. این حرص یک بیماری است، یک سرطان روحه. توجه میکنی رقابت ها و تجمل گرایی ها، زندگی اشرافی گری سرطانی است که زندگی ما رو بله. نابود میکنه. بله. بسیاری از اوقات هست که به تعبیر بعضی از پدر مادرهای قدیم میگفتن فلانی چشمش گشنه است، شکمش سیره، چشمش گشنه است. ببینید این چشم گشنگی متاسفانه گاهی اوقات ایجاد میشه. سعدی چقدر زیبا میگه دو کس رنج بیهوده بردند و سعی بیفایده کردند، یکی آن که آموخت و نکرد و دیگر آن که اندوخت و نخورد. خیلی وقتا میبینیم این طرف عمر خور زحمت میکشه، تلاش میکنه، ذخیره میکنه و هیچ استفاده نمیکنه، زندگی فقیرانه داره در حالی که حساب بانکی او پر هست. و نکته بعدی شکر و سپاسگزاری هست. نکته بعدی زکات، انفاقات و صدقات هست که روایات زیادی داریم که کسی که اهل زکات و انفاقات هست زندگی او پربرکت میشه. اصلا خود زکات به معنی نموه. ببینین این کشاورزا وقتی که یک درخت یا محصول میبینن که شاخه های اضافه در آورده، شاخه های اضافه رو میزنن تا بعدن اون شاخه بعدی که رشد میکنه قوی تر و محکم تر باشه. اگر یک کسی کشاورزی ندانه وقتی که میبینه شاخه های اضافه زده شد فکر میکنه که این درخت کوچیک شد،
ولی نمیفهمه که بعد از 6 ماه دوباره این درخت چند برابر رشد میکنه. قرآن هم به همین قضیه اشاره داره که کسانی که انفاقات در زندگی دارن، مثل الذین ينفقون اموالهم فی سبیل الله، دارد که مسئله اینها مثل یک بارانی است که میباره در یک زمین مناسب و بر اثر این باران انبتت سبع سنابل، 7 تا خوشه در میاد، فی کل سنبلتن 100 حبه، در هر خوشه ای 100 تا دانه است، یعنی یک دانه تبدیل به 700 دانه میشه. در جامعه ای که فرهنگ انفاق و زکات و صدقات و در واقع توجه به محرومین وجود داشته باشه، در اون جامعه فقیر وجود نداره و همه انسان هایی هستن بهرمند از زندگی و دارای احساس خوشبختی. نکته آخر خوشرفتاری و همکاری با دیگران هست که عرض کردیم، رعایت نظافت و بهداشت خیلی تأثیر داره در این که ما برکت در زندگی ما زیاد بشه. اینا همه عوامل ایجاد برکت هست. این که میگیم آقا نظافت رعایت کن، وقتی نظافت رعایت بشه شما مریض نمیشید، وقتی مریض نشید مجبور نیستید که پولی که برای خورد و خوراک و لباس تهیه کردید بدید به دکتر و پزشک و بیمارستان و شفاخانه. ببینید این خودش یک نوع اسرافه. رعایت نکردن نظافت به بیمار، جامعه ای که بیماران زیادی تولید میکنه، این جامعه اسرافکاره، یعنی هزینه های زیادی تحمیل میکنه بر سیستم بهداشت و درمان جامعه. بله. و این شخصی ببینید بیمار تولید میکنه یعنی چی؟ یعنی یک نفر کارگر از چرخه تولید خارج میشه، یک نفر نان آور خانواده از چرخه نان آوری خارج میشه. بله. خواهش میکنم، تشکر میکنم، خواهش میکنم. و انشالله که جامعه سالمی داشته باشیم. بسیار کوتاه همراه عزیزان ما در اتاق فرمان شویم در بخش سوم. با شما هستیم با وقت بیداری، همچنان همراه ما باشین در بخش سوم. ادامه عوامل افزایش روزی و موانع افزایش روزی رو با هم بررسی خواهیم کرد. ساعت پخش برنامه‌های آموزشی مکتب هادی، شنبه ریاضی صنف 7 10 تا 10:30، کیمیا صنف 8 10:30 تا 11، دری صنف 9 11 تا 11:30، یک شنبه کیمیا صنف 7 10 تا 10:30، فیزیک صنف 8 10:30 تا 11، بیولوژی صنف 9 11 تا 11:30، دوشنبه فیزیک صنف 7 10 تا 10:30، ریاضی صنف 8 10:30 تا 11، کیمیا صنف 9 11 تا 11:30، سه شنبه بیولوژی صنف 7 10 تا 10:30، دری صنف 8 10:30 تا 11، ریاضی صنف 9 11 تا 11:30، چهارشنبه دری صنف 7 10 تا 10:30، بیولوژی صنف 8 10:30 تا 11، فیزیک صنف 9 11 تا 11:30. مکتب هادی، دریچه دانایی. اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجهم. تشکر میکنیم از همکاران پرتلاشمون که همچنان بستر برنامه رو برای ما و شما فراهم میکنن تا یه گفتگوی بالاخره مفید با هم دیگه ببینیم و بشنویم و انشاءالله در زندگیامون مورد استفاده قرار بدیم. اگر در پخش زنده و در این لحظه همراه ما هستید که بسیار تشکر میکنیم، اما اگر این برنامه رو به هر دلیلی از دست دادید نگران نباشید، در فضای مجازی از طریق آپارات فیسبوک، اینستاگرام و یوتیوب میتوانید با سرچ موضوعی برنامه به آن دسترسی داشته باشید. در خدمت شما هستیم جناب استاد توکلی عزیز و ادامه ما. عامل بعدی که میخوایم خیلی روش تاکید بکنیم وجود نظم در زندگیه. این که ما در زندگی روزانه و هفتگی و ماهانه و سالانه خو نظم داشته باشیم، برنامه داشته باشیم، خیلی مهمه. ببینید متاسفانه خیلی از وقتها هست که درآمدها زیاده ولی چون نظم نداریم این خرج میشه. کسانی که در زمینه ثروت‌اندوزی فکر کردن، کتاب نوشتن، مقاله نوشتن، گفتن آقا کسی که درآمدها خور میگیره در کارت‌های بانکی مختلف تقسیم میکنه و تمرکز و برنامه‌ریزی نداره، نمیفهمه الان چقدر پول داره، چقدر باید خرج بکنه و در واقع یک نظم درست، یک پلن درستی نداره برای مخارج خود، اولویت بندی نکرده، اولویت های حیاتی زندگی خود برش برنامه‌ریزی نکرده، هرچی هم که پول داشته باشه بازم فقیره. خیلی مهمه. نکته بعدی این هست که
ببینید ازدواج خودش باعث ایجاد برکت در زندگی میشه، که ما توصیه میکنیم پدر و مادرها و جوانها به اینکه فرهنگ ازدواج آسان را بندازیم، متوجه به مشکلات اقتصادی که در جامعه ما هست و دریابیم جوانها، خودش باعث ایجاد برکت میشه. و اما موانع ایجاد برکت که دیگه فکر میکنم وقت کمه از بقیه مطالب عوامل فاکتور میگیرم. بله، اولین مانع روحیه کاهلی و تنبلی هست. من فکر میکنم که با شروع بحث موانع، بله، در واقع موانع افزایش روزی، همه ما کمی بیشتر گوش بزنگ باشیم. بله. به نکاتی که حضرت عالی میفرمایید، چون شاید توجه نکردن به این عوامل باعث شده. بله. که ما دچار مشکلات اقتصادی شدیم. بله، ببینید منطقیون میگن که تعرف الاشیاء به ازدادها، ما سردی را از کجا میفهمیم؟ از گرمی. بله. سیاهی را از سفیدی، بالایی از پایینی، اینا ذهن ما به این صورت مطالب بهتر میتونه بفهمه. بله. از طریق تضاد یا از طریق مقارنت. ما باید ببینیم که گاهی اوقات یک موانعی وجود داره. من یک مثال میزنم برای بینندگان عزیز. ببینید خداوند فیاض است، رازق است، خالق است، فیض گسترده برای همه. گاهی اوقات ما مانع ایجاد میکنیم برای رسیدن این فیض. چطور؟ ببینید این نل آب در خانه دیدین دیگه. بله. شیر آب، این آب از سرمنشه خودش که از دریا رودخانه است میاد. گاهی اوقات یک مانعی وسط این نل ایجاد میشه که آب به خانه ما نمیرسه. آب وجود داره، یک سنگ مثلا گیر کرده. بله. یک مانعی. این وقتی که ما میگیم موانع، منظور ما اینه، این مانع وقتی برطرف بکنی و در واقع عوامل که خودش وجود داره، عوامل رو هم ایجاد بکنید، رزق زیاد میشه و برکت در زندگی زیاد میشه. نداشتن روحیه کار و فرهنگ کار و کاهلی کردن، لازمه من اینجا اشاره کنم، متاسفانه در فرهنگ قدیم ما در بین بعضی از خانها و کلان شونده ها و بعضی از افرادی که مشهور بودن و صاحب قدرت و ثروتی بودن، کار کردن یک ننگ تلقی می شده و اصلا بیکاری یک افتخار می دونستن. این خیلی چیز بدی است. ببینید همانطور که در فرهنگ پزشکی ما در تا 100 سال پیش چاق بودن یک ارزش بوده و لاغری ضد ارزش، فکر می کردن هر کی که چاقه سالم تره و هر کی لاغر تره بیمارتره، در حالی که الان پزشکی جدید اثبات کرده که چاقی بیش از حد خودش منبع بیماری است. بله. میخوام عرض بکنیم که آقا افتخار کردن به بیکاری و کار ننگ دونستن، ای باید از فرهنگ ما زدوده بشه. ما باید به این نتیجه برسیم که کار خودش ارزش داره. پیامبر بزرگوار اسلام خودش کار میکرد، حضرت علی در نخلستانها کار میکرد. بله. ائمه علیهم السلام همه کار میکردن. در روایتی داریم که امام صادق در تابستان گرم مدینه مشغول بیل زدن بودن در باغ خودشون، یکی از اصحاب آمد از کنار حضرت رد شد، دید که حضرت غرق در عرق و در زیر لهیب آفتاب سوزان داره بیل میزنه. با خودش گفت که شاید کسی نبوده که به حضرت کمک بکنه، مثلا فرزندانش نبودن، کسی نبوده، بذار من برم و بیل از حضرت بگیرم و کمک کنم. رفت و سلام کرد، حضرت سر خور بلند کردن، عرق را از پیشانی خوب پاک کردن و جواب سلام او دادن و بعد گفت که ابن رسول الله، چرا تنها هستید در باغ؟ چرا کار میکنید؟ شما امام هستید، کار کردن برای شما به تعبیر بنده ننگ و عیبه و بذارید ما کار کنیم، بیله بدید که ما کار کنم. حضرت فرمود نخیر، بدان که انبیاء الهی، کسانی که در جایگاه در پیش خدا جایگاه اونها از ما خیلی بالاتر بود، مثل رسول خدا کار میکردن، انبیاء اولوالعزم کار میکردن. کار یک افتخار هست. بله. گاهی اوقات ما فکر میکنیم که کار کردن یک ننگه. به یک مرتبه‌ای که میرسیم، 40 ساله یا 50 ساله که میشیم، میگیم خب حالا ما کار نمیکنیم، بچه‌ها برن مثلا. بله. کار بکنن. بله. این چیز بدی است. متوجه باشیم که مردم ژاپن با همه در واقع ثروتی که دارن، تا سنین بالا مشغول کار هستن و کار کردن برای خودشون یک افتخار میدونن. نکته بعدی، برای که وقتم خیلی اندک هست، من سریع رد بشم از این قضیه. گفتم که اولین مانع وجود فرهنگ کاهلی و کار نکردنه. دومین وجود گناه در زندگی. منظور ما از گناه در اینجا حق الناس هست. کسی که حق الناس در زندگی او هست و مال یتیم در زندگی او هست، مواردی که ما قبلا در برنامه ها عرض کردیم و در واقع کسب رزق حرام کرده،
و اینا عرض کردیم مثل میکروب، مثل باکتری، مثل ویروس در زندگی او هست، باعث میشه که برکت از زندگیش بره. اگر میخواد که برکت ایجاد بشه باید حق و ناس بده. و لازم است اینجا اشاره کنم آیه شریفه که در قرآن هست، میفرماید که و من یعمل مثقال ذره شرا یره، هر کس به اندازه مثقال ذره ای مرتکب شر بشه در همین دنیا میبینه. اکثر مفسرین از شر اینجا تعبیر کردن به حق الناس. این مثل یک ویروس سرطانی است که زندگی ما رو نابود میکنه و قرآن ما در واقع دعوت میکنه به رعایت اخلاق و اخلاق مداری. نکته بعدی 4 دقیقه وقت داریم. بله. سریع تمام میکنم. بله. نکته بعدی بی‌حرمتی به دیگران و مخصوصا والدین، یعنی رعایت نکردن حرمت و جایگاه اخلاقی انسانها در جامعه است. بسیار مهم است. بله، این خیلی مهمه. ببینید حضرت علی فرمود برای اصحابش فرمود که قم لعبیک و معلمک من مکانک ولو کنت امیرا. فرمود حتی اگر تو امیر و پادشاه هستی، اگر معلم یا پدر آمد باید به احترام او بایستی. این میخواد چی بگه؟ میخواد بگه آقا تو باید اخلاق مدار باشی، جایگاه و حریم خود بفهمی، به حریم دیگران تجاوز نکنی. اگر جامعه جامعه اخلاق مدار و دارای نظامات اخلاقی باشه، رعایت حلال و حرام هم میکنه و به مال دیگران تعرض نمیکنه، به حقوق دیگران تعرض نمیکنه، مشتری مدار هست و در واقع رعایت اخلاق در جامعه میکنه و این جامعه جامعه قانون مدار میشه و میتونه به سعادت و معنویت برسه. نکته بعدی رعایت نکردن نظم در زندگی است. کسی که تنبل است، ببینید پیغمبر فرمود ان الله یبغض الشاب الفارغ، خداوند جوان بیکار دوست نداره. در جامعه‌ای که جوانها توی آفتاب نشینن و کار نمیکنن، این جامعه جامعه فقیر است. وقتی که فقر ایجاد شد، در واقع اختلاف طبقاتی ایجاد میشه، عقده‌های روانی ایجاد میشه، خشونت ایجاد میشه، پرخاشگری باز تولید میشه در جامعه، در این جامعه خیانت ایجاد میشه، روحی امانتداری از بین میره، چون آدم‌ها بالاخره نیاز دارن که بهره ای از ثروت داشته باشن و ثروت از طریق کار ایجاد میشه و کار لازمه کار داشتن نظم هست. بله. ما باید در زندگی نظم داشته باشیم. مانع بعدی در واقع برکت بخل و خسته. ببینید این که ما اون چی که خداوند به ما عنایت کرده به دیگران ندیم، این خیلی خیلی در واقع عامل مهمی است در از بین رفتن برکت. استاد ما که وقتی چیز رو به دست بیاریم به کسی ندیم خب زیاد میشه استاد. بله، حالا عرض میکنم خدمت شما. ببینید قرآن میگه که مؤمنین کسانی هستند که وفی اموالهم حق للسائل والمحروم. قسمتی از مالی که خدا به شما عنایت کرده این حق سائل و محرومه، حق شما نیست، امانت در دست شما. و اگر حق او سائل و محروم ندید، این باعث میشه که این بلا برگرده به خودتون و برکت از زندگی شما بره. ببینید چیزی ما داریم در مسیحیت به نام عشریه. عشریه میگه که آقا از هر کسی یک موهبتی به تو رسید، به همون اندازه باید به او این موهبت برگردونی. یعنی اگر خداوند به تو مثلا امروز 10 دلار داد، 1 دلار مال تو نیست، 1 دلار مال فقرا و محرومینه. چون نظام هستی به تعبیر مسیحی ها خدای یهوه برای تو برنامه ریزی کرده تا این 10 دلار به دست تو برسه. میخواییم حالا این رس کنیم، ما در اسلام از این موارد خیلی زیاد داریم. اگر 10 افغانی دست ما رسید، 1 افغانیش مال او کسید که نان شب نداره. این خیلی مهمه. بخل و خست باعث میشه که ببینید ثروت تبدیل به ثروت نشه. آدم بخیل چه کار میکنه؟ ما در ضرب المثل هامون داریم، میگیم نه خود خورد، نه کس دهد، گنده کند، مگس دهد. آدم بخیل و خسیس ثروت نابود میکنه. ثروتی که ایجاد شده، این باید ثروت دوباره تبدیل بشه به ثروت بعدی و ثروت بعدی. کی ایجاد میشه؟ کی ای در واقع تولید ثروت میشه و ثروت اضافه میشه؟ وقتی این ثروت در چرخه کار و تولید قرار بگیره. و لازمه این کار اینه که ما بخیل نباشیم، خسیس نباشیم، بتونیم یک کسب و کار ایجاد بکنیم که دست 4 تا محروم و بیچاره رو هم بگیریم. نکته آخر که عرض میکنم لعنت کردن دیگران. یعنی چی لعنت کردن؟ یعنی حس بد داشتن نسبت به مؤمنین، نسبت به پدر مادر، نسبت به اولاد داشتن، تولید خشم کردن، تولید نفرت کردن، تبلیغ
کینه در جامعه، تبلیغ عداوت، این اینا باعث میشه که در واقع اعتماد در جامعه از بین بره و برکت از بین بره. برکت ید الله مع الجامعه جماعه هست. برکت در جاییست که ما همدل باشیم و با همدیگه کمک بکنیم. تعاونوا علی البر و تقوا و لا تعاونوا علی الاسم و عدوان. تعاون بر بر و تقوا داشته باشیم. تعاون وقتی است که فقط به فکر خودمون نباشیم. نکته آخر، چقدر وقت داریم؟ دقیقه آخر است. بله، دقیقه آخر. در روایات داریم که اظهار فقر باعث فقر میشه. من خیلی سریع عرض کردم. ببینید وقتی که شما تلقین فقر میکنید به خودتون، ببینید متاسفانه داریم میگیم خدا خب ما را این رقم فقیر و بدبخت و بیچاره خلق کرده، ما هیچ وقت نمیتونیم ثروتمند بشیم. این تلقین در محیط خانواده از طریق پدر و مادر باعث میشه که این بچه‌ها احساس کنن که ما مجبور هستیم که فقیر باشیم. بله. ما نمیتونیم کار بکنیم، قدرت ریسک از اونها گرفته میشه و در واقع یک نوع ناشکری و ناسپاسی هم هست. اظهار فقر یعنی کفران نعمت خدا، یعنی ندیدن موهبت‌ها در زندگی، ندیدن فرصت‌های کار و تولید ثروت در زندگی و در واقع استفاده نکردن از قدرت اندیشه. بله. قدرت بازو و قدرت همگرایی که میتونه در جامعه باعث تولید کار و ثروت بشه. بسیار تشکر استاد، بسیار لطف کردین و با توجه به تایم برنامه سعی کردید که همه موارد اشاره شود. خدا خیرتون بده. سلامت باشید. ان شاء الله شما رو در این برنامه زیارت کنیم. سلامت باشید. بسیار تشکر عزیزان همراه، نازنین همراهان رسانه جهانی هادی و برنامه به وقت بیداری که تا این لحظه برنامه خودتان دنبال کردین. شما عزیزان به خداوند بزرگ و منان می سپاریم و تا دیدار بعد، یا علی مدد.